آوردن که کوروش بزرگ در جنگی شاه را میکشه. شاه زن زیبایی داره. کوروش به خاطر تصرف این زن جنگ دیگری را به مردم تعمیل میکنه. اگر کوروش به باور تاریخ و سنگ نوشته ها امپراتور بوده، خب میتونست از وزیرها، از شاههای دست نشانده استفاده بکنه و این زن رو تصرف کنه. ادبیات هم در این خصوص تعریفی آورده، میگه کوروش به بچه هاش وصیت میکنه اگر من مردم در خاک ایران دفنم کنید که جسم من به خاک ایران قوت بده. یعنی کوروش در رفت و آمده. یه مایه هم از عاطفه چاشنیش میکنن که شنونده با غرور برای دیگری تعریف بکنه. نصیحت کوروش چیه؟ کوروش به بچه هاش وصیت میکنه، میگه در این مملکت هستن پولدارانی که وقتی میمیرن تابوت فلزی گران قیمت سفارش میدن، وابستگان خود را با تابوت فلزی گران قیمت دفن میکنن. این عمل به دیگران از نظر روحی صدمه میزنه. من اگر مردم جنازه منو بدون تابوت دفن کنید. تاگور شاعر بزرگ هند میگه هر بچه‌ای که به دنیا میاد تولدش رو جشن بگیریم، چون امکان داره این بچه بشریت را از ظلم و تاریکی نجات بده. در انسان نقطه قوتی هست که در دیگر جانداران نیست. انسان دوست داره خودشو، قدرتشو، زیبایی کارشو به دیگران نشون بده. زن میره جلو آینه آرایش میکنه که چهره قابل قبولی برای شوهرش داشته باشه، چون اون انسان دوست داره خودشو به دیگران نشان بده. این انسان موفق میشه. در ورزش میشه علی کریمی، در بازیگری میشه بهروز وثوقی، در شعر و شاعری فریدون مشیری، استاد شهریار، در خوانندگی داریوش اقبالی، رضای سقایی، در فیلمسازی آقای پنایی، اصغر فرهادی. اما اگر به دلایلی برای دیگران این امکانات فراهم نشد، تو تشویقشون کن با این امید که موفق باشن، که اگر نشن آلودگی این بچه ها متوجه تو هم میشه. مادر ادیسون جلوی ساختمان ایستاده، ادیسون رو میبینه، به اتفاق مردی به طرف خانه میایه. زن و مرد همسایه میخندن. مادر ادیسون ناراحت میشه. اینا دارن به بچه من میخندن، به حرفای بچه من میخندن. ادیسون به اتفاق مرد به خونه نزدیک میشه. میایستن،
ادیسون حرف میزنه، مرد که سن بالایی داره یادداشت میکنه. مرد متوجه مادر ادیسون میشه، به طرفش میاد. سلام خانم. سلام آقا. آفرین به شما میگم و آفرین به این پسر. چطور مگه؟ در بعضی از کارهای علمی به من و دیگران کمک میکنه. پسر من آقا؟ بله، مگه خبر ندارید؟ خیلی عالی رشد کرده و من مثل روز برام روشنه که نتیجه میگیره. یعنی اون زن و مرد همسایه به بچه من نمیخندیدن؟ شما چیزی گفتید خانم؟ زن با دستاش صورتشو میپوشونه، نمیخواد مرد اشکاشو ببینه. بل به اتفاق دوستانش وارد پارک میشه. با کمی فاصله از این جمع مردی میان سال نشسته و به دقت به حرفای بل گوش میکنه. یکی از دوستان بل میگه خب آقای پروفسور، نگفتی که این وسیله ای که قراره درست کنی و دنیا را در ارتباط با هم قرار بدی با سیم کار میکنه یا بدون سیم؟ بقیه میخندن. دیگری میگه بیا بریم بابا، این دیوونه است. ولی بل تنها میمونه. مرد میان سال به اون نزدیک میشه. سلام. سلام آقا، من حرفاتو در خصوص تلفن شنیدم و مثل روز برام روشنه که تو موفق میشی. آفرین. مرد میره. بل به گوشه خیره شده است. بچه توپ رو شوت میکنه. توپ به پیرن بل میگیره و پیرن کثیف میشه. مادر بچه به بل نزدیک میشه. ببخشید لباستون رو کثیف کرد، اجازه بدین پاکش کن. من موفق میشم. چی آقا؟ من موفق میشم. کتابی داشتم، ببخشید دارم، با عنوان نقطه اوج در خصوص جنگ ایران و عراق. این کتاب ها کسانی که نه جنگ دیده بودن و نه جبه را می دونستن کجا هستن، نذاشتن من در ایران چاپ کنم. در برنامه آینده این کتاب، دو تا از شخصیت های این کتاب را معرفی می کنم. کیروز و موفق باشید.